پشتونایی است که کله را نمیشناسند، اما رهبرای پشتون حساب بانکیشان از رهبران آمریکا بالاست. ما در قرن 21 هزاره تو در غار زندگی میکنند و من رفتم دیدم. تمام دارو نداری شاید 1000 افغانی باید شود. لیافی داشت که 10 تا پینه بشتران داشت، یک چای دوشه، یک دو سه تا پیاله، یک سر سوزن سوراخ نیست که هوا داخل شود. این لکه در دامن انسانیت است. اما رهبرای چهک دارد، کاخ دارد، قصر دارد و تو چی او بدبخت که رهبر کاخ دارد و تو گریست هستی؟ تو چرا افتخار میکنی؟ و این دسترخوان رهبران هزاره، پشتون، تاجیک، ازبک، نورستانی، پشه‌ای رهبرانشان، تاتار، ایما دقیقاً دسترخوانشان که پر از پلاو است، به خاطری که پلاو از دسترخوان تو گرفتن. اگر نیز آسمان که در دسترخوان پلاو نباریدن. چه وقت ما این عقل و منطقی به اصطلاح حتی کافرها را پیدا میکنیم که کشورشان را میسازند، افراد در رأس قرار میدهد که نه تنها از امکانات کشورشان استفاده میکنند بلکه دنیا را چور و چپاول میکنند، دنیا را تاراج میکنند تا در دهن اتباع کشورشان چیزی بیندازند. ما زمان قدرت رو میتونیم داشته باشیم که از دست رهبران کشور خون نچکد. هر کس که باشد، این رهبر هزاره باشد، پشتون باشد، تاجیک باشد، ازبک باشد، حرکتی باشد، جمعیتی باشد، حزبی باشد، طالب باشد، داعش باشد، هر کسی که باشد. یکی از افراد گفته بود بشردوست طالبان رو محکوم نمیکنم، هزاره رو میکشم. بشردوست پدرش که یک انسان بیگناه رو بکشد نه تنها محکوم میکنه کور جانی میدونه پدرش. خداوند میگوید که اگر شما یک انسان بیگناه رو بکشید، یک انسان بیگناه، نمیگه یک مسلمان، یک مومن، یک عرب، یک هاشمی که از قبیله پیامبر بود، میگوید یک انسان بیگناه را که بکشیم مثل که تمام انسانهای روی دنیا را شما کشتید، یعنی 7 میلیارد یا 6 میلیارد جمعیت. منتها فرق بشردوست با دیگران نیست که بشردوست به یک دست که خون یک هزاره رنگین‌تر از خون یک پشتون و تاجیک و ازبک نیست، رنگین‌تر از خون یک آفریقایی نیست. فرق بشردوست با دیگران این است که وقتی افرادی از قومشان کسی را میکشند او را قهرمان میسازند، اما افرادی که از قوم دیگر میکشند او را قاتل میسازند. برای ما هر کسی که انسان بیگناه را بکشد، قوم، مذهب، زبان، تنظیم، دین، اما تو گفتم ولو پدری باشد از نظر من قاتل است و ما به عنوان قاتل با او برخورد کنیم. پیامبر ما 10 سال، بیش از 10 سال در مکه جهاد کرد. اونم چی جهادی؟ سنگباران شد، بالای صورتش خاکستر انداختن، اما در مکه پیروز نشد. در مکه دولت و حکومت فاضله و عادلانه را ساختن نتونست. چرا؟ چرا محمد پیامبر صلی الله علیه وسلم در زادگاهی موفق به تأسیس دولتی که رهبریش خودش به عهده داشته باشد، اشخاصی مثل علی و عمر به عهده داشته باشد، نمی شود؟ به خاطری که مردم مکه حتی عوامشان ابو سفیان و ابو جهل و آنها را خوب بگذارد، حتی عوامشان حمایت نکرد، گفتن این دیوانه است. در قرآن شریف است و پیامبر میگوید که مایوس نشو، دیوانه میگوید تو را، شاعر میگوید، ساحر میگوید. از برده ها بلال بهش پیوست، عمار پیوست، از صدها برده
دو سه تا پیوستن از پیامبر ما کرد و پیامبر مجبور میشه هجرت کنه به مدینه. در مدینه چی میشه؟ در مدینه اکثر مردم مدینه از پیامبر حمایت میکنه، پشت سرش استاد میشود. رهبرایشان که از قومشان بود، از فامیلشان بود، از طایفهشان بود، آنها را دور میندازند، از آنها روی برمیگردانند. آنها را میگوید که ما دیگر شما حمایت نمیکنیم، ما از این فرد حمایت میکنیم که از قوم ما نیست، از زبان ما نیست، حتی از دین ما نیست، اما مثل ماست، از ماست، با ماست و در خدمت ماست. اینجاست که دولت میسازه که بین رئیس جمهورش و خادم مسجد فرقی نیست. بین رئیس جمهورش آن زمان خلیفه بود، امروز رئیس جمهور بود. تصور کنید که در افغانستان کسی بیاد و ببینه که کلی مردم یک سال است. امروز هم سنگ در میدان شماست. شما میتونید که یک فرد را در ارگ داخل کنید، منظورم شما مردم افغانستان است، یک فرد را در ارگ داخل کنید که از 400 نوع معادنی که دارید، از این 70 میلیارد متر مکعب این تصور نمیکنید که تشت هستیم. 70 میلیارد متر مکعب آب خداوند به تو داده، اما تو فقط 10 میلیاردش استفاده میکنید. 60 میلیاردش در ایران میرود، پاکستان میرود، آسیای مرکزی میرود. 10 میلیون هکتار قابل کشت دارید، اما تو از 10 میلیون هکتار 2 میلیونش نیمچه کشت میکنید و آرد گندمت از پاکستان و هند میرود. اگر روزیش در ارگ شما یک انسان پاک، صادق، متقی، متخصص را روان کنید که او از 70 میلیارد متر مکعب آب فقط 50 میلیاردش دور بده، بناهای بزرگ ذخیره آب بسازد، فرمهای بزرگ زیر کار بگیرد. در آن زمان ایرانی ها میاد در اینجا پیش خود غلامی و کنیزی میکند، پاکستانی ها میاد اینجا میکند. کسی که بفهمد که افغانستان باید به کشور تولیدی، صنعتی و زراعتی تبدیل کنید. کسانی که امروز تاپا، کاسا هزار، پروژه کاسا هزار، تاپی، توتا، خط ابریشم و امثال هم را به روخت میکشد، این یک خیانت اقتصادی است. این چی از بامیان تیر شود، چی از پاکستان تیر شود، این یک خیانت اقتصادی است، به خاطر که تو را وابسته به کشورهای دیگر میکنه، در حالی که خودت 23,000 مگاوات برق تنها آب تولید میکنه. بنابراین من امیدوار هستم که یک روز شما مردم افغانستان، امروز آغاز شده، بعضی میگه بشردوست چی شده؟ بشردوست وجود دارد. بشردوستی که در زانقیمت رای دارد، در برچی رای دارد، در خیمخانه رای دارد، در 14 ولسوالی من ناظر رو نداشتم و من که بشردوست در هیچ محل رای گیری نبود که رای نداشته باشی و اکثر کسایی که رای میدن کمپین میکنن من نمیشناسم. ما امروز 30% هستیم و کاری که ما میکنیم کار پیامبری میکنیم و تقلید از پیامبر حضرت محمد صلی الله علیه و سلم تلاش میکنیم که روزی به تدریج ممکنه 10 سال وقت بگیره، 20 سال وقت بگیره، ممکنه من زنده نباشم، اما کسی این 30% را به 50 جمع 1 برساند. به 50 جمع 1 که رسید، هر قدرت مثل یک میوه پخته به دست ملت میفتد. پدر آمریکا چپ نگاه نمیکنه. آمریکا میتونه 1 میلیون رای دزدی کنه، یا روسیه یا ایران یا پاکستان یا هر کشور، اما 10 میلیون رای پدر کس دزدی نمیکنه. بریتانیا که آفتاب در قلمروش غروب نمیکرد، یک مردی که به نام گاندی یک عصا داشت و نما برهنه بود،
اول نفرهای گاندی را کشت، در زندان انداخت، با مسلسل میبست. خودی گاندی چندین بار زندان رفت، زنش در زندان کار کرد. اما وقتی دید که میلیون‌ها هندو پشت مرد برهنه ایستادند، میلیون‌ها هندو را نه کشته میتونست نه زندانی میتونست، مجبور شد که کمر خم کنه و زانو بزنه در برابر قدرت مردم. امروز خودی هزاره پشتون، تاجیک، ازبک که دولت مثل یک کیک باید باید تقسیم میکنیم. با اونم هزاره‌ای که به نام تو میشینه، هزاره‌ای است که بسواد است، دیپلمات هم نداره. هزاره‌ای که به نام تو امروز معین است، هزاره‌ای که به نام تو امروز رئیس است، به نام تو مدیر است. چون من ادارات میرم، وظیفه نمایندگی من است. میبینید به نام تو هزاره کسی مهم نشسته که الف رجگرش نیست، اما اسمبلی تو و به نام تو نشسته. ما میخواهیم که هزارهای متقی، متخصص، متعهد، همچنین پشتونش، تاجیکش، ازبکش، پشایی، نورستانی و 36 قوم دیگر سرنوشت کشور را بوده میگیرد. در آن زمان هنوز از پانتون فارغ نشده. من معتقد هستم که کارش 70% کار برش آماده است که برود کار کند، زندگی کند، خدمت کند، به شرطی که مغزهای ما را تغییر بدهد، به شرطی که افکار ما را تغییر بدهد، به شرطی که ما در راه غلط نرویم. امید دارم که یک تغییرات بنیادی در مغز ما بیاد، در فکر ما بیاد، در عقیده ما بیاد. پشت این نگردیم که فلانی بینیش 1 متر است و 1 سانتیمتر است، چشمش گلوله است یا چشمش آبی است. و انسانهای پاک خود ولو هندوی ما باشد چانس بدیم. بعد ببین که افغانستان در 20 سال من شرط میکنم که اگر از اروپا زندگیش بالا نشد، من دست خود قطع میکنم با خاطر که اروپا هیچ کدامش بیش از 2% منابع نداره، اما خود 400 نوع معدن داره. تشکر از توجه شما. پیروز.